بسم الله الرحمن الرحیم. خلقت دوباره. مکتب اصالت معرفت. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 4. بسم الله الرحمن الرحیم. برزخ. عالم ماده عرصه سلطه و حاکمیت وجود بر عدم است و به زبانی جلوه مقاومت و شکست عدم در مقابل وجود است. برای همین است که عالم طبیعت را در جلوه آدمیت و کل کائنات چیزی جز فروپاشی و تسلیم مستمر نمی بینیم. پس عالم ماده به معنای کامل و دقیقش نه تعین کامل وجود است و نه عدم، بلکه عرصه رویارویی وجود و عدم است و این رویارویی و رابطه را در صورت عالم و آدم و در فعل و انفعالات ماده می بینیم. پس حواس آدمی که ابزار درک ماده است، حتی در کمال این ادراک نمی تواند به نیستی محض برسد و نه به وجود جاودانه. از همین روست که برخی از متفکرین گفتند که جهان طبیعت برزخ است، یعنی وضعیتی بین وجود و عدم که نه این است و نه آن. از همین روست که نهایت درک ما از جهان ماده به واسطه حواس ما را جز به عبث نمی رساند و اگر تمدن معاصر غربی که کامل ترین تمدن حسی و مادی است نهایتاً در همه ادعاهایش به پوچی می رسد، بر همین واقعه می باشد. و این اشتباه است که پوچی را همان نیستی بدانیم، زیرا آنچه که نیست معنایی هم القا نمی کند، زیرا پوچی خود یک معنا و یک حس و ادراک است. پس حس مادی بشر از جهان یک حس برزخی است که بویی از بقا و فنا را توأماً دارا می باشد، ولی به هیچ کدامشان نمی رساند. مثلا مسلم ترین حس مادی بشر از فنا پدیده مرگ است، ولی این یک ادراکی از دور است و حواس ما خود مردن را نمی تواند درک کند، زیرا وقتی که مرگ بر فردی واقع می شود دیگر حواس وجود ندارد. بنابراین برای درک مسئله بقا و فنا به ابزاری ورای حواس مادی نیاز داریم. اصلا خود کالبد مادی آدمی که تماما در برگیرنده انواع حسهای مادی اوست جایگاه برزخ است و محل تجربه وضعیتی بین وجود و عدم می باشد. یعنی جسمانیت انسان در عالم حیات خود کارخانه برزخ است و به خودی خود به هیچ چیزی نمی رسد و در هیچ معنا و واقعی یقین نمی یابد. وضعیت بین بود و نبود کل وضع بشری است و در درک این وضعیت است که انسان می تواند در وادی معرفت قرار گیرد و خود و جهانش را بشناسد و این همان درک وضعیت لا الهی انسان است. وضعیت لا الهی به لحاظ معنا و منطق همان برزخ است که می توان آن را نیهیلیسم روانی نیز نامید. بنابراین دانش و تکنولوژی موجود در دست بشر نیز ماهیتاً برزخی و سرگردان است، زیرا ماده اولیه‌اش برزخ است. یعنی چون این دانشی انسان را به هیچ چیز و جایی نمی رساند و بلکه همواره در قهقرای برزخ و پوچی فرو می برد. تنها راه نجات از برزخ انتخاب کردن است بین بود و نبود و اصلا وضعیت برزخ همان مقام اراده و اختیار انسان است که بین وجود و عدم یکی را برای همیشه برگزیند و آن که بر نمیگزیند که اکثر مردم چنینند لاجرم محکوم به عبث و پوچی می باشند که نه مرگ است و نه زندگی. بنابراین تمام تلاش و فعل و انفعالات بشری در حوزه حواس و مادیت محکوم به عبث است و همه خلاقیت‌های علمی و فنی و هنری چنین بشری چیزی جز اسطوره‌های پوچی نیست و بشر را در پوچی فزاینده یاری می‌دهد. رابطه بین معنای برزخ و پوچی بسیار مهم است. در اینجا پوچی دقیقاً در حکم فروپاشی و استهلاک فزاینده و لامتناهی است، خستگی و فرسودگی ابدی، و این حاصل انکار انسان و گریزش از انتخاب است و نشانه تنبلی مفرط بشر می باشد. در اینجا تنبلی عین برزخ است و همان ماده پرستی است و سعی نکردن در انتخاب است. پس برزخ که همان جهان ماده می باشد جایگاه ماندن و قرار نیست، بلکه سکو و مرز انتخاب است و هر که خود برزخ را برگزیند که عموماً چنینند به معنای اصلاً انتخاب نکردن است. یعنی انتخاب نکردن را انتخاب کردن است، یعنی پذیرش جبر.
از این روست که پیامبر اکرم می‌فرماید آنکه معتقد به جبر است در دوزخ است و دوزخ حاصل انتخاب نکردن انسان است. زیرا همانطور که گفتیم عالم ماده ظهور غلبه وجود بر عدم است و انسان طبعا طالب عدم نیست و نمیتواند باشد و بلکه طبعا در آتش وجود و حیات جاودانه است، ولی چون انتخاب نمی کند و طرف وجود را نمی گیرد، بنابراین در این غلبه وجود بر عدم این آدمی چون ذاتا نابودیگرانی است، پس تنها موجودی است که در این نبرد وجود بر علیه عدم مغلوب می گردد، یعنی مجبور می گردد، یعنی وجود قهرا بر او تحمیل می شود و این وضع برای انسان شرایطی را به وجود می آورد که دوزخ نامیده شده است. البته برای انسان برزخ پرست یعنی مادی، گاه فرسودگی و پوچیگری و غلبه جبری وجود چنان وضعیت عذاب‌آوری را پدید می آورد که او از فرط این عذاب به نابودی میل می کند و طرف عدم را می گیرد و این به معنای در افتادن با وجود است. و در چنین نبردی بر علیه وجود است که آدمی به اشد عذابها مبتلا می گردد. میل به خودکشی که یکی از عمومی ترین نمودش در بشر میل به مخدرات است، یکی از نشانه های میل انسان به نابودی می شود. پس غلبه وجود بر انسان برزخ پرست موجب پدید آمدن عذابهای ابدی برای انسان می شود. جوهره ابدی بودن، این عذاب نشانه جوهره جاودانگی حیات و هستی است و نشان می دهد که انسان نابود شدنی نیست. روی آوردن به وجود در عمل همانا پشت کردن به ماده پرستی است و در اینجا معلوم می شود که معنای دین خدا چیزی جز راه و روش روی کردن به وجود نیست و این همان سمت بهشت مادیت آدم است. پس معنای درست خلاقیت آدمی این است که طرف خلاقیت وجود را بگیرد تا وجود انسان را از عدم به هستی آورد و مذهب تکنولوژیسم که مذهب عمومی 72 ملت می باشد چیزی جز مذهب دوزخ و پشت کردن به خلاقیت خیش نیست. یعنی تکنولوژی دشمن خلقت و خلاقیت انسان است و دشمن وجود است و میل به انتخاب را در انسان تباه می کند و او را در جبر محکم می نماید. پس تکنولوژی کارخانه جبرهای انسان است. این تکنولوژی چه یک قطعه سنگ چخماق باشد یا یک بیل و یا یک کامپیوتر عظیم فرقی نمی کند و ماهیتاً یکی است. نخستین جنگ بین بشر که نخستین برادرکشی نیز بود بر اساس ماده پرستی و به یاری تکنولوژی بود. هابیل و قابیل. عالم برزخ چون به واسطه انسان دریافت می گردد، کمال این دریافت در کارخانه ذهن به صورت اندیشه ظهور می کند و این وضعیت بین وجود و عدم را می توان آشکارا بر اندیشه های خیشتن فهمید. اندیشه در نظر اهل معرفت نفس مثل بخاری است که از نیستی برمی خیزد ولی هرگز به هستی نمی رسد و در این میان پوچ می گردد و محو می شود. اندیشه برزخی ترین محصول برزخیت انسان است که خواننده و فهمنده برزخ است و طبعا صاحبش را از ماندن در چنین وضعیتی برحذر می دارد، زیرا بزرگترین ویژگی اندیشه ابطال پذیری و ناکامی آن است و هرگز به صاحبش وفا نمی کند و این بیوفایی اندیشه را گوهری به نام وجدان یا دل است که درک می کند. برای همین است که راه دین همواره راه دل خوانده شده است، نه راه ذهن. البته همه ظهور و بروز مادیت آدمی ماهیت برزخی و بینابینی دارد، یعنی از جایی نامعلوم می آید و در بین راه بدون اینکه به مقصدی برسد از بین می رود. همه گفتار و رفتار و عواطف بشری چنین می باشد، ولی چنین وضعیتی فقط در ذهن است که خوانده می شود. پس انسان اهل دین بایستی از ذهن خود و همه محصولاتش عبرت بگیرد و از آن برحذر باشد، نه اینکه از آن تبعیت نماید. زیرا اندیشه در پایان هر گردشی که می کند جز عبث را نشان نمی دهد. پس می توان اندیشه را خواننده برزخ نامید که البته آوایش برای بشر بسیار دلفریب است. واقعه نبرد وجود بر علیه عدم همان واقعه خلقت و آفرینش است.
جنگ وجود بر علیه چیزی که وجود ندارد به لحاظ اندیشه امری عبث و پوچ می نماید، ولی در عین حال می دانیم که انسان همواره مشغول جنگ بی امان با مرگ و نیستی است، در حالی که مطلقا نمی داند مرگ و نیستی چیست و هرگز آن را نچشیده است. آیا این نبردی نادرست است؟ به هر حال یک واقعیت همه جایی است و بایستی آن را فهم نمود. نبرد وجود بر علیه عدم همان سعی برای غیر خیش نمودن خیش است و واقعیت خلقت چیزی جز این نیست. و این وضعیت را آشکارا میتوان در ماهیت جهان ماده و برزخ نیز مشاهده کرد. باطل شدن اندیشه ها بدین لحاظ به معنای غیر خیش شدن است، تا جایی که این غیر به مقام ادابت با خیش میرسد و میخواهد علت و منشأ خود را نابود کند، و این به مانند نبرد بر علیه خیش است. نبرد وجود بر علیه عدم نیز به این معناست که وجود میخواهد خود را فنا سازد و به عدم هستی بخشد، یعنی خیش را غیر کند و غیر را خیش نماید. این همان معنای خلافت است که گوهری خلقت می باشد و واقعی خلقت دقیقاً ماجرای این جانشینی است. و البته عدم نمی خواهد وجود یابد، ولی قهراً وجود می یابد و آنگاه خود وجود و علت موجود شدن عدم را، یعنی خدا را، نیست می یابی. و این است که جهان ماده عرصه جنگی مطلق است. پس اساسی ترین ویژگی و معنای برزخ جنگ و جدال بی امان و تا به آخر است. برای همین است که چون این جایگاهی اگر برای ماندن انتخاب شود جز عذاب محصولی ندارد. پس پر واضح است که چرا در روش دین خدا قناعت و فقر یک اصل محوری در رستگاری می باشد، آن هم فقری با اختیار و انتخاب نه جبری، چون فقر تحمیلی و اکراهی نیز همان ادامه برزخ پرستی است. یعنی انتخاب فقر به معنای انتخاب وجود است و ترک برزخ نمودن است، و این دوران برزخی را فقط میتوان با فقر انتخابی به عیش و لذت و عزت گذرانید. و کسی را که در عالم خاک عیشی پایدار و حقیقی نیست، عهد و وفا و موعودی هم نیست و به هیچ چیزی و هیچ جایی نمیرسد. و این است حقیقت سخن معروف پیامبر که آن را که معاش نیست معاد نیست. و این سخن پیامبر را نیز مثل همه سخنان دیگرش و مثل همه آیات قرآن تحریف و معکوس نمودند و به این ترتیب دین خدا را پوستین وارونه‌ای کردند، زیرا با تفسیری که از این سخن پیامبر نمودند کسانی مثل خود پیامبر و امامان و خانوادهشان که در نهایت فقر میزیستند و نیز همه فقرای تاریخ بایستی گمراه و دوزخی باشند و هر که سفره‌اش رنگین‌تر و چرب‌تر است بایستی بهشتی باشد. حالا که در همین دنیا هم می‌بینیم که بهترین عیش‌های دنیوی و لذیذترین لقمه‌ها را فقرا می‌خورند و نه ثروتمندان. پس می‌توان جهان ماده را پل بین عدم و وجود دانست و هرگز انسان عاقل بر روی پل اقامت نمی‌کند. و جنگ 72 مذهب برای مالکیت این پل است، پلی که هر آن فرو می‌ریزد. پس انسان عاقل هرگز بر روی پلی که چنین نبرد بی امانی بر آن در جریان است خانه بنا نمی کند. خلقت و معرفت. آیا مفعول می تواند معرفتی کامل بر فاعل خیش حاصل نماید؟ یعنی آیا انسان به عنوان یک مخلوق می تواند خالق خود را بشناسد و این شناخت را تا سرحد دیدار با خالق برساند؟ واقعیت این است که چه اعتقاد دینی داشته باشیم و چه نداشته باشیم کاملا حس می کنیم و در میابیم که بیش از آن که عاقل باشیم و فاعل و عارف و عامل باشیم، مفعول و معقول و معروف و معمول هستیم. به هر حال میل به عامل و عاقل و عارف بودن در ما وجود دارد، پس به یقین میتوان گفت در عین مخلوق بودن به شدت خالقیت را نیز در خیش داریم، ولی گویا از قانون اصلی آن دوریم. آیا چگونه می شود به حریم خلاقیت نزدیکی جست؟ آیا باید از صفات مخلوقیت مبرا گردید تا خلاقیت را درک نمود؟ آیا میزان معرفت یافتن بر خالقیت که همان میزان نزدیک شدن به حریم خالقیت است انسان را به درجه ای از قدرت خلاقیت می رساند؟
می‌دانیم که منظور از خالق بودن یعنی پدید آوردن چیزی از هیچ، یعنی عدم. یعنی تمام ادراک ما از خالق و خلاقیت لاجرم لحظه به لحظه و ذره به ذره‌اش ریشه در ادراک ما از مخلوقیت خیش دارد، مخلوقیت خیش و نه مخلوقیت غیر خیش. زیرا شکی نیست که شناخت ما از خیشتن محسوس ترین و مطمئن ترین نوع شناخت است، زیرا مخلوقی در نزدیکترین حد به مخلوقیت قرار گرفته است و اهمیت منحصر به فرد خودشناسی به عنوان مطمئن ترین نوع شناخت از همین روست و شعار معروف خودشناسی خداشناسی از همین بابت حقانیت می‌یابد. پس باور به مخلوق بودن شرط اول است و همین باور به ظاهر ساده و پیش پا افتاده در میان بشر بسیار بسیار کمیاب است. بنابراین هر درکی از مخلوقیت خیش 100% درکی از خالق و خالقیت است و کمترین اشتراکی با آدمیت که از عدمیت است ندارد. حتی آدمیت نیز عدمیت تحت سلطه وجود است و فقط از منشأ عدم است که تمامیت وجود درک می شود. آیا مخلوقیت همان موجودیت است؟ یعنی آیا تمامیت خالقیت و وجود در عالم مخلوق موجود گردیده است؟ زیرا اگر چنین نباشد مخلوق نمیتواند خالق را به طور کامل و آنگونه که هست بشناسد. ولی از آنجایی که آتش شناخت کامل خالق در مخلوقی به نام آدم موجود است، پس تمامیت خالق در این مخلوق نقد است و این شناخت ممکن است. ولی بگذار یک بار دیگر به این سوال برگردیم که آیا معتقد بودن به مخلوقیت یعنی باور داشتن این واقعه که آدمی به عنوان یکی از مخلوقات از نیستی مطلق آفریده شده است و ماده اولیه پدید آمدن انسان چیزی جز نیستی محض نبوده است، تا چه حدی جایگاه معرفتی و مخلوقیتی دارد؟ و این سوال الف مذهب و الف هر نوع تفکر می باشد. یعنی ما اینک به لحاظ معرفتی در وضعیت صفر قرار داریم. این سوال هرچند که تمامیت معارف دینی را نیز به زیر سوال می کشد، ولی به شدت دینی است. زیرا در معرفت دینی نیز عقل و تفکر مقدم بر احکام دین است و فقط عاقلان بر شریعت انبیاء الهی وارد می شوند و آن را تصدیق می کنند. یعنی آیا این امر قابل اثبات است که عالم و آدم برای پدید آمدن سرمایه‌ای جز نیستی نداشته است؟ اگر چنین باشد به این معناست که موجودیت آدمی به کلی از اصلیت خود به خودی آدم یعنی عدم بیگانه است. یعنی اینکه هیچ چیزی خودش نیست. اگر خودش می بود اصلاً نمی بود. آدمی با مقداری توجه به وضعیت و فعل و انفعالات جسمانی و روانی و گفتاری و کرداری خیش به روشنی در می‌یابد که خودش نیست. یعنی آدمی با تمامیت موجودیت خیش درک می کند که آنچه که از او آشکار است و ظهور می کند که دلیل موجودیت اوست از خودش نیست و آنگاه که می‌خواهد خود را به خودی خود برای خود تعریف و معلوم نماید جز نیستی معنایی برای خود نمی‌یابد. تازه این درک از نیستی هم محصول موجودیتی است که از او نیست. پس درک نیستی نیز از مخلوقیت است و بر اساس این ادراک است که باور به مخلوقیت خیش از عدم اجتناب ناپذیر می آید. یعنی عقل ما به ما می گوید که زمانی ما به کلی نبوده ایم. پس آنچه که هست چیزی جز ظهور خالق نیست. یعنی مخلوقیت عین خالقیت است و مخلوق ظهور خالق است. پس اگر عالی ترین و کامل ترین و جامع ترین صفت وجود یعنی خدا همانا خلقت و خلق کردن از عدم باشد، بایستی هر مخلوق و یا لااقل مخلوقی به نام آدم که قدرت درک عدم را دارد مظهر تمامیت خالق و جمال وجود مطلق باشد. از آنجا که هیچ معنا و صفت و فعلی برای آدمی جز در عالم مخلوقیت خیش قابل وصول نیست و نیز تمام آن صفاتی که به خدا منسوب است جز در عالم مخلوقات متعین و معروف نمی باشد و آدم به عنوان مخلوقی که تنها دریافت کننده این معارف است،
بنابراین این کلیه صفات خدا در خالقیت او و در مخلوقیت انسان جمع شده است و لاجرم انسان به میزانی که به این معارف و حقایق دست می‌یابد به این صفات موصوف می‌گردد و محل ظهور جمال خالق است. آیا هر مخلوقی یک خالق است؟ آیا به تعداد مخلوقات عالم هستی خالق یعنی خدا تعین و ظهور یافته است؟ چون تمامیت درجات خالق شناسی دقیقاً همان درجات معرفت یافتن بر مخلوقیت خیش است، بنابراین در اینجا در جایگاه مخلوقیت آنچه که موجب تقرب به خالق و خالقیت می شود و مخلوق را به سمت یگانگی با خالق می رساند و از قدرت خلاقیت برخوردار می سازد چیزی جز گوهره معرفت نیست. معرفت بر مخلوقیت خیشتن. پس هر مخلوقی درجه‌ای و نمودی از یک یا چند صفت خالق است و خودش به خودی خود خالق نیست، بلکه یکی از نشانه‌های خلقت است. یعنی عارف بر مخلوقیت در درجه‌ای از درجات خلاقیت قرار دارد، یعنی عارف کامل همان خالق است و خالق همان عارف کامل بر مخلوقیت خیشتن است. در اینجا مخلوقیت به عنوان نماد موجودیت ما را به سوی علم وجود و صنعت موجود نمودن از عدم هدایت می کند. همانطور که در قرآن نیز مذکور است که جز خدا قدر و حق خدا را نمی شناسد. بنابراین انسانی که از طریق معرفت بر مخلوقیت خیش خالقیت خدا را به طور کامل شناخت، محل ظهور قدرت خلاقیت خداست، یعنی خلیفه خدا در عالم خاک است. پس خالق شناسی و شناخت علم و قدرت خلاقی خدا به معنای شناخت خود خداست و خدا شناسی کامل است. در چنین انسانی مخلوقیت عین خالقیت است و این توحید کامل و جامع و مطلق است و چنین انسانی را موحد می نامند. یعنی انسان مخلوقی است که از طریق معرفت بر خویشتن قابلیت خالق شدن را دارد و در جریان درجات این معرفت به تدریج خالق از مخلوق پدید می آید و این خلقت کبیر است و به همین دلیل اشرف و عالی ترین مخلوق می باشد. پس پدید آوردن خالق از مخلوق خلقت اعلا و اکمل است و عنصر و سرمایه این خلقت کبیر معرفت نفس است. زیرا معرفت نفس یا خودشناسی تنها شناخت توحیدی و صمدانی می باشد. زیرا نفس به خودی خود و بی هیچ واسطه‌ای به خود می آید و خود را می یابد و این همان به خود آمدن مخلوقیت است که خالقیت را در نفس خیش آشکار می سازد. همانطور که گفتیم به خود آمدن مخلوق لاجرم همان با خدا آمدن است، زیرا خودیت مخلوق و نفس مخلوقیت چیزی جز خالق نیست. پس جریان خلق شدن خالق از مخلوقی که موج دوم خلقت است همان واقعی به خود آمدن مخلوق است. همانطور که در موج اول خلقت مخلوق از خالق پدید می آمد، در موج دوم خالق از مخلوق برمی خیزد و این در معنای مذهبی همان قیامت است و با این واقعه خلقت کامل می شود و کمال خلقت آشکار می گردد و جمال توحید تعین می یابد. از آنجا که مخلوقیت خاکی انسان سراسر و تا به اعماق و انتهایش چیزی جز نیاز لامتناهی نیست، این بدان معناست که موجودیت خاکی انسان سراسر چیزی جز نمود عدمیت او بر آستانه وجود نیست و این نیاز لامتناهی خاکیت انسان همان نیاز مطلق و لایزال عدم است نسبت به وجود، نیاز مخلوقیت به خالقیت. زیرا خالقیت که همان وجود و موجودیت باشد بر یگانگی مطلق و بینیازی محض استوار است که میتواند از عدم بیافریند بی هیچ واسطه‌ای. از آنجا که انسان خودیتی جز عدم ندارد و خودیت انسان چیزی جز نیازهای بی پایان او نیست، پس فقط معرفت انسان درباره معنا و ماهیت بینیازی مطلق است که او را از عدمیت به سوی وجود سوق می دهد. یعنی از نیاز به سوی بینیازی و از خود به سوی بی خود خیشتن که همان حق خیشتن و موجودیت خیشتن و بینیازی و خالقیت خیشتن است. پس سعی در شناخت نیازهای خیش
تلاشی به سوی نابودی است و در مخلوقیت خاکی خیش که همان نمود عدمیت است ماندن است و تباه گردیدن است و موج دوم خلقت را که خلقت خاص انسانی است تسلیم نشدن است و از وادی کمال برخوردار نگشتن است و در حیوانیت و جمادیت فرو رفتن است و به بیان مذهب اهل دوزخ گردیدن است تا دوزخ خاکیت یعنی عدمیت را از مخلوقیت بزداید. پس وادی معرفت نفس یعنی وادی یافتن خالق در مخلوقیت خیشتن همان راهی است که در مذهب بهشت نامیده می شود. یعنی خودشناسی خداشناسی سرلوحه اهل جنت است، چون همه عذابها جلوه ها و درجات حرکت انسان به سوی عدم است، زیرا میل و اندیشه و تلاش انسان در سمت نیازهایش منشأ همه عذابهای اوست. پس محسوس ترین نشانه عدم نیاز است، نیازهایی که متوجه جنبه های خاکیت انسان است، زیرا آنچه که نیاز مخلوق به خالق نامیده می شود ماهیتاً از جنس نیاز نیست، بلکه از جنس عشق است. عشق ظهور خالق از مخلوق که همان عشق توحید می باشد و این همان گوهری است که انسان را از خاکیت خیش و از عدمیت بی نیاز و پاک می سازد. پس نیاز مخلوق به خالق نیاز ضد نیاز است، یعنی نیاز به بی نیازی است. پس خودشناسی آنگونه که امروزه در جهان مشهور است و از غرب آمده است، اگر شناختن نیازهای خیشتن باشد چیزی جز دانش عدمیابی و عدم پرستی نیست و پیروانش را به سراشیبی تباهیها و عذابها و نیازهای فزاینده تا جنون کامل میرساند. همانطور که تمدن معاصر جهان که اصلاً غربی است و حاصل این گونه خودشناسی ها می باشد چیزی جز جلوه های عذاب و تشدید سرسام‌آور نیازها تا سرحد نابودی نمی باشد. پس خودشناسی آنگونه که مورد نظر ماست و در اسلام و مکتب علی علیه السلام محور کار است کمترین شباهت و ارتباطی با این نوع خودشناسی ها ندارد و بلکه کاملا برخلاف جهت آن است. یعنی خودشناسی در اسلام و در نظر عرفای جهان همان شناخت سمت بینیازی و خودکفایی بیواسطه و شناخت خالقیت در مخلوقیت خیش است و از این طریق مخلوقیت را بر جایگاه خالقیت نشاندن. مخلوقیت شناسی نوع معاصر و غربی آن همواره محکوم به ابطال می باشد و این حجتی آشکار بر ماهیت نابودگرایی معرفت غربی می باشد. پس مخلوقیت در جلوه خاک چیزی جز نیاز لامتناهی نیست، زیرا خاکیت جلوه عدمیت است. همانطور که خداوند میگوید که جهان را از عدم آفریده است و این نیاز جز در سمت معرفت بر خالق و خالقیت بی نیاز نمی گردد. یعنی نیازی نیست الا نیاز مخلوق در یافتن خالق و بر جای خالق قرار گرفتن. و می‌دانیم که در معارف دینی و مخصوصا اسلام کل عالم برای آدم خلق شده است و آدم هم فقط به این قصد خلق شده که جانشین خالق باشد. یعنی اصلا خلقت مقصودی جز این واقعه ندارد. پس آن گوهر و معنایی که موجب خلقت است همان امر توحید و خلافت مخلوق بر جای خالق است، چون خدا خواسته است که خود را از عدم بر عدم آشکار کند. از آنجا که کلیه صفات خدا در خلقت و از خاکیت آشکار و مفهوم می گردد و خلقت نیز چیزی جز جلوه ها و درجات خاکیت و مادیت نیست، اگر این خلقت را به کلی نادیده بگیریم تنها معنایی که از این واقعه متصور است عدم می باشد و می دانیم که عدم چیزی است که مطلقا نیست و حتی خلأ مطلق نیز نوعی مخلوق است و نه عدم. بنابراین آنچه که بدون این خلقت باقی میماند خداست، خدایی در پایان عالم خلقت و همان خداست در قبل از دوران خلقت که همان وجود و موجود است و مظهر بینیازی مطلق است و پاک مطلق است. آیا چون این خدایی و چون این وجودی که جز او موجودی نیست دقیقاً همان عدم نیست؟ پس وجود عین عدم است و عدم وجود پنهان است، پنهان ز خویشتن، و وجود یافتن یعنی بر خود عیان شدن است. همان گونه که خداوند
اگر بگوییم که خداوند به واسطه خلقت می‌خواسته که خود را بر دیگری معرفی و عیان کند، در این صورت یک خطای بزرگ معرفتی و یک گناه کبیر دینی مرتکب شده ایم. زیرا در این صورت بایستی معترف باشیم که قبل از خلقت عالم و آدم به غیر از خدا چیز دیگری هم وجود داشته است. پس می‌بینیم که در اینجا گناه و جهل امری واحد است و منشأ همه گناهان جهلی است که میتوان آن را دوگانگی یعنی ثنویت نامید و این همان منشأ گناه نابخشودنی است که در قرآن شرک نامیده می شود، یعنی برای خدا در وجودش شریک قائل شدن. همانطور که میدانیم در اعتقاد مذهبی و نیز قرآنی وجود خداوند مطلقاً قابل تصور نیست و عدم نیز چنین است، یعنی هرچه که در تصور و تفکر و حس آید عدم نیست، یعنی خدا نیست. پس فکر خدا و فکر نیستی فکری واحد است. خدا وجود است و نیستی معنای آن، پس عدم معنای وجود است، معنایی که مطلقاً در حیطه معرفت نمی گنجد و به معرفت در نمی آید و شناخته نمی شود، همانطور که وجود دیده نمی شود، یعنی موجودیت خلقتی ندارد. پس عالم مخلوقیت ظهور وجود است و معرفت ظرف تجلی معنی عدم است. چون خدا از عدم به ظهور آمده است، پس از معرفت موجودیتش یافت می شود و آن شدنی است ندیدنی. پس می بینیم که واقعه خلقت به لحاظ معنی و معرفت نیز سراسر بر جایگزینی و خلافت استوار است، جانشینی عدم و وجود، خالق و مخلوق. پس معرفت یعنی خودشناسی مرز بین عدم و وجود است. به میزانی که عدم به خود می آید یعنی به وجود می آید، این واقعه و جریان چیزی جز معرفت نیست. پس معرفت از عدم می کاهد و بر وجود می افزاید تا آنجا که حتی تصوری از عدم هم ممکن نیست، یعنی عدم تماما موجود می گردد و این به معنای یگانگی عدم و وجود در معرفت است. کل این جریان و واقعه همان خلقت است. پس مخلوقیت و خالقیت همان جایگزینی عدم و وجود است بر جای یکدیگر. این جایگزینی چنان کامل و جاری و مستمر است که از مکان و زمان خارج می شود و خاکیت را فرا می رود. آنگاه که عارف به یگانگی عدم و وجود می رسد، دیگر از عارفیت خارج شده و معروف می شود. از شاهدیت به مقام مشهودیت می رسد و از مخلوقیت برمی خیزد و جایگاه خالق می گردد و این همان واقعه توحید است که در خلقت نمایان می شود و این همان معنایی است که در قرآن آمده است. انسان را در حال خلقتش شاهد گرفتیم. در این کلام قرآن مخلوقیت و خالقیت موضوعی واحد بیان شده است که این توحید جز در معرفت نفس حاصل نمی آید. بین خالق و مخلوق و نیز بین شاهد و مشهود به زبانی دیگر، بین عارف و معروف و بین فاعل و مفعول و نیز به زبانی دیگر بین معرفت و واقعیت چیزی جز عدم فاصله نمی اندازد و همین فاصله سر واقع است. یعنی عارف از منشأ عدمیت خیش است که با واقعیت ارتباط برقرار می کند و واقعه را بی هیچ حجابی لمس می کند و در این لمس است که عدم طعم واقعه می پذیرد و به عرصه وجود می آید. در اینجا واقعه یا وجود را می توان خدا هم نامید، ولی ما هیچ اصراری در این کار نداریم و سعی می کنیم که خدا را از کلمه خدا و از خیال خدا مبرا کنیم و این خود یک تسبیح بنیادی و کبیر است و ما را به عبودیت خالصانه تری می کشاند و نیز در حریم نفس تزکیه کبیری به شمار می آید و آنان که به خدا نزدیکترند کمتر نامش را بر زبان می آورند، زیرا مستمراً مشغول تسبیح او می باشند. باور کردن مخلوقیت خیشتن به عنوان نقطه معرفت وجودی و الف ایمان مذهبی حتی در عالم محسوسات نیز قابل اثبات است. همین که انسان وقتی حیات و هستی خود را ردیابی می کند و به عقب باز می گردد، در حاله ای از خاطرات نوجوانی و کودکی فنا می گردد و دیگر اثری از خود نمی یابد. حالا اگر بخواهد بر اساس دانش فنی کنجکاوی کند، نهایتاً رد پای خود را در رحم مادر گم می کند.
و اما واقعه پدید آمدن وجود از عدم در بطن عالم خاک برای مخلوقی همچون آدم در همخوابگی زن و مرد می باشد. البته که یک زن و مرد چه تحت عنوان زناشویی و یا یک رابطه جنسی غیر متعهد هرگز به قصد پدید آوردن یک کودک دست به چنین عملی نمیزنند. یعنی نیت بچه دار شدن در همخوابگی کمترین نقشی ندارد و بلکه به عکس بچه به عنوان یک مخلوق نوین همواره به طور ناخواسته و در ورای اراده و اختیار بر عمل همخوابگی زن و مرد تحمیل می شود. چه بسا زن و شوهرهایی فقط به قصد بچه دار شدن نزدیکی می کنند و بچه دار نمی شوند. ارتباط بین عارف و واقعیت یعنی خدا ارتباط بین شمع است با محیط خیش و واقعه خلقت دقیقاً به معنای افروخته شدن شمعی است که تا قبل از آن خاموش بوده، شمعی که به دست خودش افروخته شده است به مصداق آیات نخستین سوره نور در قرآن کریم. و اما خلأ لامتناهی که بین معرفت کلامی و واقعیت هموار خودنمایی می کند همان جریان نوری است که از شعله شمع تا اعماق ظلمت نفوذ می کند. این فاصله همان فاصله بین شعله شمع است تا افق بی انتهای عدم که بر اثر نور شمع به وجود می گراید. و این است که در معرفت کلامی عالی ترین بیان همان اشراق است که از زبان کسانی همچون افلاطون و سهروردی به شهرت رسیده است. ولی مبدأ نخستین آن وحی و نبوت ها می باشد. ولی وحی انبیا به قدری منور است که چشمهای ظلمت پرست از دریافت آن عاجز می باشد و قرآن کریم منورترین معرفت کلامی است و برای همین است که هدایت کننده ترین و کور کننده ترین کلام هاست. به هر حال کمال هر موجی از معرفت کلامی به موجی از عدم منتهی می شود. این واقعه در دانش فنی هم عیان است. گاه اتفاق می افتد که هزاران سال بشر یقین می یابد که زمین مثل صفحه کاغذ صاف است و بعد یکی مثل گالیله پیدا می شود و ثابت می کند که گرد است و بعد از این اثبات خیش توبه می کند تا جان حقیرش را نجات دهد و بعد قرنها طول می کشد که باز معلوم می شود که همه چیز صاف است و الی آخر. معرفت تا زمانی که گرفتار تقدم و تأخر است و تا زمانی که در جستجوی اصل و فرع است و تا زمانی که می خواهد فرق بیندازد و تا زمانی که می خواهد همه چیز را با هم مساوی کند جز عبث و عدم عاقبتی ندارد. ولی در این حال مجبور است که این راه را نیز تجربه کند. یعنی مجبور است که عبث و نیستی را بیازماید و از قلب آن معنا و هستی بیابد. از این رو حتی نیهیلیزم به عنوان یک وضعیت وجودی و حتی به عنوان یک شعار ریایی نیز امری واجب و اجتناب ناپذیر است. آدمی تا پوچ و نیست نشود معنا و هستی نمی یابد و این واقعه برای شیادان و دکانداران معنا و مذهب البته بسیار ناگوار است. البته همین شیادی که گاه به جنایت‌های بزرگ میرسد نیز امری واجب و اجتناب ناپذیر است، زیرا جنایتکاران معنوی و مذهبی و اخلاقی خواه ناخواه در خدمت تعالی معرفت انسان می باشند و اهل معرفت را مجبور می کنند تا سریعتر بتازد و زودتر به غایت خیش برسد. پس پدیده جنایت و خیانت چیزی جز هجوم عدم نمی باشد. هجوم عدم بر مدعیان وجود تا هرچه سریعتر تکلیف خود را بین وجود و عدم انتخاب کنند. و اما این تعبیر که مخلوقیت همان خالقیت است و همه عرفای جهان و خاص عرفای اسلام آن را بر توحید ناب حمل نمودند و وحدت وجودش نامیدند، در عین حال که به لحاظ معرفتی بسیار ناب و یگانه می آید و مهر باطل بر تفرقه و کثرت و دوگانگی می زند، ولی به لحاظ حس انسانی و لطف قلبی چیزی چندان دلپسند و زیبا به نظر نمی آید. این فکر قبل از اسلام نیز در یونان باستان و چین باستان کمابیش وجود داشته است. شعار خودشناسی خداشناسی بسیار قدیم است و شعار دیدار با خدا در عالم ماده نیز بسیار قدیم است. مثلا افلاطون عالم هستی را به مانند دیدار خدا با خویشتن می‌داند، ولی هرگز خودش ادعا نکرده است که این وضع را دیده باشد.
ادعای مشاهده چنین حقیقتی برای نخستین بار در تاریخ بشر از جانب فردی به نام علی بن ابی طالب اظهار شده است و او نخستین بشری است که خودشناسی را تنها راه نجات و علم و حقیقت و رستگاری معرفی کرده است. به زبانی میتوان گفت که آنچه را که افلاطون در اندیشه داشت علی به چشم دید. پس بشریت یک جریان واحد است. اگر توحید را به معنای همه خدایی بدانیم و عالم هستی را جز خدا ندانیم و دوگانگی معرفت بشری را جز رویارویی خدا با خویشتن نخوانیم، پس هر چیزی با هر چیز دیگری یکی است و هر واقعه‌ای با هر واقعه دیگری و هر انسانی با هر انسان دیگر. و نهایتاً مرگ و زندگی و بود و نبود امر واحدی است. و در این حقیقت آنچه که دکانداران معرفت و اعتقاد را به رعشه می اندازد این است که می بینند که دکانشان دچار ورشکستگی می گردد و از اینجاست که نعره وا خدایا، وا دینا و وا اسلاما سر می دهند. پس می بینیم که معرفت هر نوع خلقتی را و هر نوع مخلوقی را تصدیق نموده و حق می داند. و چون چنین است اهل معرفت جز بر صدق و حقیقت زیست نمی کند و هر که غیر از این باشد بی معرفت است، یعنی دشمن وجود است و لذا در گرداب عدم به انواع عذابها مبتلا می باشد و همین دشمنی هم حق است و وجود را به اثبات می رساند. و اما جهان هستی به مثابه آینه دیدار خدا با خویشتن از نظر ما تعبیری باطل است و ما امروزه این تعبیر 2000 ساله را مقبول نمی‌یابیم. زیرا اگر خدا برای دیدار جمال خیش نیازی به غیر خیش داشته باشد، هرچند که این نیاز برای او با اراده‌ای برآورده شود، باز هم در شأن صمدیت ذات او نیست. خدا در خیشتن نیز می‌تواند خیش را دیدار کند و عالم هستی تجلی نظر خدا بر خیشتن است. آنچه که خداوند از خیش در خیش می‌بیند صورت عالم و آدم می‌پذیرد. پس عالم هستی حاصل این نظر است، نظر خدا بر خیشتن. پس خلقت جهان محصول معرفت نفس پروردگار است. و اما این سوال مطرح می شود که آیا خداوند قبل از خلقت عالم و آدم خودش را نمی شناخته است؟ مسئله این است که در اینجا ماهیت سوال بر خود سوال مقدم است و ماهیت سوال جوهره زمانی دارد و خدا اهل زمان نیست، همانطور که عالم هستی نیز در کلیت خیش در زمان نمی گنجد و فقط در معنای جاودانگی قابل تعبیر است. همانطور که خدا جاودانه است، پس عمر موجودیت همان عمر خداست در تجلی و درجات گوناگون. خدا پدیده زمان را فقط برای درک جاودانگی به بشر ارائه کرده است. بنابراین در ظرف زمان عمر واقعی جهان نیم نظری بیش نیست و این نیم نظر جاودانگی عالم و آدم است و دگردیسی وجود از جمادی تا نباتی و حیوانی و انسانی و تا خدایی است. از نور است تا نار و از اسفل سافلین است تا اعلی العلیین و از دوزخ است تا رضوان. و آنگاه که خداوند نظرش نسبت به خیشتن به رضایت رسید، از این مقام رضا انسان کامل برمیخیزد، یعنی انسان کامل رضای خدا از وجود خیشتن می باشد. و اصلا عالم انسانیت و نیز هر بشری به تنهایی محصول این رضایت است در درجات گوناگون. پس معرفت نفس همان واقعی خلقت است و عمل خلقتی پروردگار است که نخستین و عالی ترین صفت و فعل و مقام خداست. خدا در نظر کردن بر خویشتن بود که جهان را آفرید. حقیقت آن است که هر کسی که خود را شناخت خداست و فقط خداست که خود را می شناسد در یقین مطلق. و از منظر نظری که بر خویش می کند و خود را می شناسد عالم هستی خلق می گردد، یعنی خلق کردن همان واقعی نظر کردن بر خویش است و دیدن خویش و شناختن خویش. و اما آدمی به عنوان مخلوق و محصولی از نظر خدا بر خویشتن خودش چون بر خود نظر می کند جز نیستی نمی یابد و اگر بر این مشاهده و دریافت باقی بماند از این نیستی هستی پدید می آورد.
یعنی اینکه آنگاه که انسان نظر بر خویشتن می کند، در مقام چنین نظری دقیقاً بر جایگاه خدا قرار دارد و خداست که بر عدم نظر می کند و با نظرش از عدم هستی می آفریند. پس انسان اهل معرفت نفس خدایگونه است و گویا خدای خویشتن است که با نظر خویش خلق می گردد. چون این انسانی همان خلیفه خداست و چون این خدایی خلیفه انسان است، پس راست گفت سلطان معرفت نفس علی علیه السلام که آن کس که خود را نشناخت نابود شد. پس آن کس که حاضر است شاهد بر خلقت خیش در هر لحظه از حیات باشد، درس خلق کردن را می آموزد و انسان برای همین امر خلق شده است تا بتواند خالق شود و انسانیت انسان جز به این معنا نیست و این معنای اختیار و آزادی مطلقی است که خداوند به انسان عطا فرموده است. یعنی تمامیت علم و قدرت مطلقه خود را به انسان داده است که به هر طریقی که دوست دارد خود را بیافریند. برای همین است که یکی خیشتن را کافرانه می آفریند، یکی فاسقانه می آفریند، یکی منافقانه می آفریند، یکی جابرانه می آفریند و یکی هم مخلصانه و عارفانه می آفریند. با آنکه خود را نمی شناسد دست به خلقت جاهلانه خیش می زند و خود را جاهلانه و بالجهل می آفریند و آنگاه آنچه که از خود می یابد و می بیند به کلی بیگانه از خود است و به خودش احاطه و اراده ندارد و سر از کار خیش در نمی آورد و گرفتار و رنجور خود می شود و در عذاب خود می افتد و این عذاب جهل است و حاصل خلقتی کافرانه است و به اعمال و حالاتی جابرانه می رسد و چون این انسانی جبار می شود چون با عشق و اختیار دست به خلقت خیش نزده است و اختیار خیش در خلقت خیشتن را منکر شده است و به مسئولیت آن پشت نموده است و این همان خلقتی کافرانه است. یعنی چون این انسانی نخواسته است از روبرو و در روشنایی معرفت خود را خلق کند و بلکه در تاریکی و با چشم بسته به کار خلقت خود دست زده است و لذا از نتیجه کارش در حیرت است و تا آنجا می رود که اصلا منکر این امر است که به دست خودش آفریده است و لذا مسئولیت کار خود را و مسئولیت حیات و هستی خود را بر عهده دیگران می داند. این دیگران را گاهی هم خدا نامیده است و چون این خدایی هوای نفس است و مکر و شرک است و به واسطه چون این اتهامی به عذاب مبتلا می شود و چون این خلقتی همواره در گرداب عدم است و هر لحظه خود را در خطر نابودی می یابد و عذابهای حاصل از چون این خلقتی نیز از همین بابت می باشد. حیات و هستی موروثی هر بشری که تماما چیزی جز مادیت و غرایز و احساسات سیاه و کور نیست و جز اعمال جاهلانه و عذاب‌آور را سبب نمی شود، جلوه‌ای از خلقت هر فرد است که در تاریکی ظلمت به دست خودش آفریده شده است، به تاریخیت و طبیعت و سنت‌ها و فرهنگ و شباهت‌های اجتماعی جلوه‌ای دیگر از آن است. پس بنابراین انسان یا به واسطه معرفت خیش خلق می گردد و این خلقتی با اختیار و شوق در روشنایی و از روبروست و یا به واسطه وراثت خیش که تماما در تاریکی و با اکراه و جبر است. و مسلما انسانی که این گونه خلق می شود هرگز مسئولیت عمل و حیات و هستی خیش را بر عهده نخواهد گرفت و بلکه می خواهد خود را تحویل دیگران دهد تا گناه خلقت اجباری خیش را برگردن دیگران بیندازد، ولی هرگز هیچ کس او را تحویل نخواهد گرفت و بلکه فقط با او بازی خواهد کرد و از او سوء استفاده خواهد نمود. خلقت جبری آدمی را جبار و جبار پرست می نماید و چون این انسانی چون در ظلمت پدید آمده ظلم پرست خواهد شد و اکثر مردمان این گونه می باشند. و اهمیت معرفت نفس از همین بابت است که انسان در ماهیت موجودیت جابرانه و کافرانه خیش آگاه و بینا می شود و توبه می نماید و دست از آن می کشد و از چنین وجودی پرهیز می کند و این همان تقوا می باشد، پرهیز از جهل و جبر وجود خیش و این مقدمی بر خلقت نوین انسان به دست خیشتن است در پرتو نور معرفت. چون انسان بر خویش بیدار شد از تمام امیال و اعمال جاهلانه موجودیت کور خویش در گذشته بیزار می شود و این توبه است که مقبول می افتد، زیرا خداوند نیز می فرماید که تمام گناهان دوره جاهلیت انسان را
با توبه‌ای می‌بخشد. و این همان پاک شدن از خلقت موروثی و تقلیدی می باشد و برخاستن از خلقت قدیم و برپا نمودن خلقت جدید. و در این خلقت جدید است که انسان به هر ذره از امیال و اعمالش مسئول است و مؤاخذه می شود و هیچ کتمان و بخششی جز با اصلاح امکان پذیر نیست. ولی اساس و عمده گناهان آدمی در عرصه خلقت قدیم و موروثی خود به خود بخشوده می شود، همانطور که خداوند می‌فرماید که گناهان در جهل و با اکراه را عذاب نخواهد کرد، زیرا گناهان جاهلانه و اکراهی و اجباری محصول موجودیتی در تاریکی و جبر است که بر اساس غریزه و وراثت پدید می آید. و انبیا و اولیا و عرفا بانیان خلقت جدید می باشند. همانطور که در قرآن کریم آمده است اکثر مردمان که جاهل و کافرند و میلی به جدا شدن از خلقت قدیم خیش ندارند فقط از سنت پدران پیروی می کنند، یعنی در اسارت جبر تاریخ می باشند و میلی هم به رهایی از این جبر ندارند. پس خلقت جدید انسان به دست خیشتن و به واسطه معرفت نفس خلقتی در الساعه می باشد. پس معرفت نفس هرگز کهنه و قدیم نمی شود و هر انسانی برای خلقت جدید خیش نیازمند به معرفت بر نفس خیش در الساعه یا اکنونیت می باشد و هرگز نمی تواند از معرفتی که انسانهای دیگر به واسطه آن به خلقت جدید رسیده اند تقلید نماید. از این روست که سنت حاکم بر جماعت دراویش ماهیتا همان پیروی از سنت پدران است و خلقت جدید نیست و ربطی به عرفان ندارد و جریان موسوم به سلسله ها پیروی از تاریخ و وراثت است و معرفت نیست. یعنی انسان اهل معرفت هر سال و ماه و هر شب و بلکه هر آن موجودی کاملا بدیع و جدید است، زیرا از خلقت خطی یعنی تاریخ رهیده و به خلقت جهشی یعنی عروجی شهودی دست یافته است و این جهش به معنای جهش مستمر از آخرین موجودیت خیش است و این جهش ماهیتاً به واسطه نور معرفت امکان پذیر است، زیرا نور حتی لحظه‌ای سکون ندارد. پس انسان تاریخی که اسیر خلقت قدیم است یک موجودی ثقیل و سیاه و مادی است و انسان عروجی موجودی نوری است، انسان دنیوی و انسان اخروی. انسان اخروی کسی است که همواره به کمال و آخر موجودیت خود میرسد و در آخرت هر مرتبه از وجود خیش دست به خلقت نوینی میزند. تعریف انسان کامل از همین جا برمیخیزد. انسانی که به واسطه نور معرفت بر خود نظر می کند همین واقعه خلقت است، یعنی این انسان به عنوان شاهد خداست و آن مشهود که با عنوان خود مورد نظر قرار می گیرد نیز خداست و در این رویارویی است که انسان هر آن خلقت جدیدی می یابد و این انسانی که مولود و مخلوق نظر خدا برخیشتن است نیز همان خدایی است که در غیب مطلق به تدریج سر بر می آورد و خود را معرفی می کند. یعنی چون این انسانی محل ظهور هو می باشد که جمال وحدانیت است و چون این انسانی موحد است و هو مقام شهادت و جمال شهید است. خلقت قدیم یعنی موروثی برای آدمی چیزی جز اکراه و انکار و ستم و کفر نمی آورد و سراسر تجربه رنج و عذاب است و نهایتاً جز مرگ و نیستی از آن عاید نمی گردد. پس خلقت قدیم حتی تا عالی ترین حد تجربهش چیزی جز عدم نیست و از این جایگاه است که انسان در سرمنزل و مبدأ موجودیت خیش میتواند از عدم توبه نموده و دست به خلقت نوین خیش بزند. در واقع آدمی در مشاهده و تجربه و درک خلقت قدیم است که نیستی خود را باور می کند و جداً طالب هستی می شود. بنابراین خلقت قدیم همانطور که در قرآن آمده است با دستان خداوند بوده و آدم در این خلقت در ظلمت و جهل مطلق بوده است. به لحاظی دیگر میتوان گفت که خلقت قدیم و تولد نوین عرفانی حس و درک صفات مهری خداست، همانطور که تجربه کمال قهر همان نابودی است و تجربه کمال مهر هستی مطلق و فرارونده است که کل جهان را در مینوردد. بنابراین وجود و عدم دو منشأ معنوی حیات انسان است که تمامیت خلقت و عالم هستی از این دو سرچشمه تراوش می کند.
و همانطور که گفته ایم وجود و عدم نیز در معنای ازلی و ابدی خیش واقعیتی واحد است. آدمی در عرصه خلقت و تولد نوین عرفانی است که بر واقعیت و اسرار خلقت قدیم مرحله به مرحله بیدار و زنده می شود و تمام آنچه را که جبر و قهر و مرگ و نیستی می پنداشت سراسر اختیار و مهر و حیات و هستی می یابد و تاریخ را نه امری گذشته و مرده بلکه واقعی زنده و جاری در اکنونیت می بیند. فقط تحت نور خلقت جدید است که خلقت قدیم یافته و تصدیق می شود، وگرنه خلقت قدیم خدا همواره مورد نفی و کفر و انکار و یا تحریف و مسخ بشری می باشد. تاریخ گرایی ها و فلسفه های تاریخ و تجددگرایی فنی و فرمالیستی از جمله عوارض و نشانه های این نفی و تحریف می باشد که به نفی کامل حقیقت انبیا و اولیای خدا منجر شده و یا به تحریف کامل دین انجام میده است، زیرا خلقت قدیم جز در فرهنگ معارف مذهبی قابل درک نمی باشد. از این روست که معرفت نفس که کانون خلقت جدید است تنها میدان احیای مذهب و حقیقت شریعت انبیا می باشد و بدون آن می میرد. آنگونه که در قرآن کریم آمده انسان بر خلقت خیشتن شاهد گرفته شده است، پس بی هیچ تردیدی می توان گفت که انسان قبل از خلقت خیشتن موجود بوده است. پس خلقت انسان چیزی جز تعین و تجسد انسان نبوده است و این به معنی رفتن انسان در قالب خاک بوده و به معنای اساسی تر محکوم شدن وجود انسان و یا محبوس گشتن وجود انسانی در زندان عدم می باشد. پس ماجرای خلقت انسان چیزی جز ظهور وجود در عدم نیست، یعنی کالبد خاکی و مادی انسان حاصل تلاقی و تداخل و یا ازدواج و همایی وجود و عدم است که قرار است در این واقعه خدا آشکار شود و خود را معرفی کند. به این دلیل است که تجربه نیستی تنها تجربه است که انسان را با خدا روبرو می کند، همانطور که امامان و عرفای ما همگی دم از فنا زده اند و گویا مذهب فناپرستی را بنا نهادند. پس یک بار دیگر نیز به این حقیقت توحیدی می رسیم که آنچه که فنا یا نیستی انگاشته می شود همان ذات و وجود صمدانی و مقدس پروردگار است. پس بی هیچ تردیدی می بینیم که آن کسی که به نام آدم خلقت خاکی گرفته است کسی جز خود خدا نیست که به دست خود ظهور یافته است و بر این ظهور خیش انسان را شاهد گرفته است. پس آن انسان که قبل از خلقت آدم نیز موجود بوده و شاهد خلقت آدم گردیده کسی جز خود خدا نبوده است و ما معتقدیم که انسان از اسماء ذات پروردگار است. پس راست گفت سلطان عارفان جهان علی علیه السلام که در نزد اهل معرفت همه واژه ها زیر و رو می شود. عرصه نبوت همانا بستر به یادآوری و تشریع خلقت ازلی یعنی قدیم است و کل جریان مذهب و ادیان الهی چیزی جز این امر نیست. برای همین است که آغاز اندیشه و اعتقاد مذهبی ماجرای خلقت آدم است و بر این اساس همه احکام دین می جوشد و نمی تواند سمت و سو و هدفی داشته باشد و حرکتی ایجاد نماید مگر بر اساس پدیده‌ای موسوم به قیامت که همانا خلقت جدید می باشد. پس کل دین مبدأش خلقت قدیم است و مقصدش خلقت جدید و چون مرحله اعتقاد و باور و یادآوری خلقت قدیم در انسان کاملا طی شد و نبوت در نفس بشر جاری گردید، چون به کمال رسد در آستانه خلقت جدید قرار دارد که این همانا آستانه ورود بر معرفت نفس و ولایت می باشد و ختم نبوت مرز بین این دو مرحله است، چه به لحاظ تاریخی و چه به لحاظ وجودی. معنای آخر الزمان که معنای سرآغاز قیامت است از همین بابت می باشد. از حضرت آدم تا محمد صلی الله هم به لحاظ تاریخی و هم به لحاظ وجودی عرصه به یادآوری و باور بر این واقعیت است که انسان از عدم خلق شده است. هر که این مرحله را به لحاظ نفسانی و معرفتی به طور کامل تعیین نمود به کمال نبوت رسیده و نبوت در او ختم می شود و از این مرحله به بعد است که در عرصه ولایت وجودی و توحید قرار می گیرد تا یک بار دیگر خود را به دست خویشتن بیافریند، یعنی به عرصه امامت وارد می شود.
پس راست گفت امام ما علی علیه السلام که اسلام را نیز پایانی است. با ادای حقوقش به پایان آن برسید و از آنجا برای خدا خروج کنید. همانطور که پس از امامان عرفای حقی ما نیز همگی چنین کردند و این خلقت جدید است به دست خیشتن و مقام یگانگی خالق مخلوق است.